قرار است که روند خروج 2500 سرباز آمریکایی از ماه می آغاز شود و تا روز 11 سپتامبر که 20 سالگرد حمله به نیویورک و واشنگتن است به پایان برسد. من چهارمین رئیس جمهور آمریکا هستم که حضور نیروهای آمریکایی را در افغانستان رهبری می کنم. دو جمهوری خواه و دو هم دموکرات بودند. من این مسئولیت را بر رئیس جمهور پنجم نخواهم گذاشت. پس از بیرون شدن نیروهای آمریکایی از افغانستان، بار بیشتر جنگ و مسئولیت‌ها بر شانه‌های حکومت و نیروهای دولتی افغانستان گذاشته خواهد شد. تنها افغانان حق و مسئولیت رهبری کشورشان را دارند و نظامیان آمریکایی نمی توانند یک دولت پایدار را در افغانستان ایجاد یا حفظ کنند. از سوی هم رئیس جمهور آمریکا پس از اعلام تصمیم خروج نیروهای آمریکایی از افغانستان به آرامگاه ملی آرلینگتون می رود و به روح سربازان که در افغانستان جان باختند دعا می کند. او در پاسخ به یک پرسش که آیا پس از بیرون شدن نیروهای آمریکایی افغانستان متلاشی نخواهد شد میگوید کاملا واضح بود که ما به خاطر دو هدف به افغانستان رفته بودیم، بازداشت بن لادن و نابودسازی پناهگاه‌های امن القاعده. تا جایی که من به خاطر دارم، هیچگاهی برای متحد ساختن مردم افغانستان نرفته بودیم. اصلا آن کشور هیچگاهی متحد نبوده است. همزمان با اعلام بیرون شدن نیروهای آمریکایی از افغانستان، ناتو نیز از بیرون کشیدن نیروهایش از افغانستان سخن میگوید. عقب نشینی ما منظم، هماهنگ و آگاهانه خواهد بود. ما قصد داریم پس از چند ماه عقب نشینی همه سربازان خودمان را به اتمام برساریم. هر گونه حمله طالبان به سربازان ما در این دوره با واکنش شدید روبرو خواهد شد. قرار است که تا 5 ماه دیگر 2500 نظامی آمریکایی به نزدیک به 8000 نظامی ناتو افغانستان را ترک کنند. جنگ افغانستان طولانی ترین جنگ آمریکا نیز بوده است.